تخت جمشید اثری جهانی که سالانه حدود 2 میلیون نفر گردشگر ایرانی و خارجی از اون بازدید میکنند. گردشگرانی که تاکنون روی این بنای عظیم رو دیدند. اما ما امروز میخوایم بریم زیر تخت جمشید. این کانال ها در 2500 سال پیش و به دست توانای ایرانیان ایجاد شده. ما الان در بخشی از کانال های زیر تختگاه تخت جمشید حد فاصله بین کاخ صدستون و کاخ آپادانا قرار گرفتیم. کانال های زیرزمینی در واقع تختگاه تخت جمشید مجموعه‌ای در حدود 2 کیلومتر رو تشکیل میدن. این همه صحبت از کانال ها این بود که بگم 3 ماهی هست که 20 نفر از کارشناسان میراث فرهنگی کشورمون کاوش های جدیدی رو شروع کردن که نتیجهش کشف کانال ها و آبراهای جدیده. مهمترین یافته‌هایی که تا به الان داشتیم شناسایی مجموعه‌ای از کانال های مختلف هستش. به جز کانالی که در امتداد خروجی تختگاه قرار گرفته، 2 رشته کانال دیگه ما برخورد کردیم در ضلع جنوبی تختگاه. ممکنه کانال هایی که پیدا شده در ارتباط با باغ‌ها و پردیس هایی بوده باشه که در این محل وجود داشته. کشف و مرمت این کانال ها تخت جمشید رو برای همیشه از شر آب گرفتگی و رطوبت نجات میده. اینجا عمق 6 متری زیر تخت جمشیده و باستانشناسان کشورمون به زودی ترتیبی رو میدن که گردشگران بتونن به راحتی در زیر تخت جمشید گردش کنن. بخشایی از تخت جمشید که ارتفاع انسانی اجازه میده که بتونن زیر کانال برن، اینها در مسیر گردشگری تخت جمشید قرار خواهد گرفت. برای بازدیدکننده میتونه خاطره خیلی جالب و متفاوتی از سایر سایت‌های جهانی باشه. بدون شک کاوش‌های اخیر فصل جدیدی از عجایب تخت جمشید را در آینده این نزدیک در پیش روی گردشگران خواهد گشود.